اختصاصی از دلوکس ریمیکس بای MMLW.Show. فرهاد خسته شد از اینم کندم، من نمیتونم مثل تو یار بی‌معرفت شم. داره واسه تو باز میزنه نفسم، سرما و گرد و غبارو میبره هستن. قلبم با سر به لب تو حرکت کرد، به هد اسم پیش رو دادم لب جدول. واقعی موندی و دیدی واقعی یا جبم، بگو این همه که اومدن واسه چی رفتن. شاید اونا گیرندن و پی شاخه بینندن، انگشتای بی برکت تو ساده میبخشن. هیچ دمی نبریدی از عاشقی کردن، تنها بهم دادی ولی برا بازی کردم. منم تو دل کو داشتم برات پناهگاه میکردم. وقتی دیدم تو جهان امروز سرآزادی بعد از دستی گوشا نمیشنون و تو قرارداد چندن سخته که بدون لرزشی سر پا بجنگم. باید بمونم کنارت نفس بگیرم، باید باهات حرف بزنم چون همش شنیدم. به سایه های ذهنت بگو فقط بپیچم، چون میخوام استفاده بکنیم از هر لحظه ای. همه تو وجودم صبح میشکونم من این قپا که آدم ها به زبون بیارن سیاه و سرخو. خوب گوشاتو پر کن، فکرتو بکن کنترل، که یاد بگیری فرق تخیل و توهمو. برید روزگار کلی زبون تندو، کلی قول سیاه مون تو کمو. کی نشنیده تو باغ حسرت صدای بلبل، هر کاری خواستی بکن که اگه نکردی تنگ کردی کلی خلقو. دنبال این نیستم که برم سمت و صوبت، من همین پشتیام خوبه. یه کمی گنده میشی میبینی که جامعه الگو بودن و چه زود میکنه فروبت. بعدم میخنده به سقوطت، همه یه سرگرمی ساده این واسه توده. و زندان یه فکر پشت نگاه خشک و محدود و فرسوده. وقتی گم بشی تو خودت دیگه مهم نیست کدوم بر در خونه. یواش همه چیزایی من اینجا حراج، مداد و خودکار و دفتر و تراش. حراج نفس من واسه گنده تراش، حراج زندگی و تموم اون غماش. قلب من با کلی درد و پارگی و خراش، حتی رفاقت تو حتی قشنگی شباش. همه چیزم حراج، همه چیزم حراج، اما یادت باشه کردم زندگیمو فداش. تویی که از معرفت دم میزنی، تویی که با همه موسیقای من لب میزنی، تویی که عاشق صدام و حرف منی. اینا همه فروشی هم بگو چند میخری. میخوام بدونم مثلا اهل جنگیدنی، میخوام بدونم تو قصه ها دم میزنی. به تو نمیاد تو دنبال خندیدنی، تو دنبال سوشه واسه رقصیدنی. یواش همه چیزای من اینجا حراج، مداد و خودکار و دفتر. مردون آدم خونگرد سطح درست شفاتش رو خوندن. پشیمونه اگه باورتون کردن که بینتون گذاشت با پاکت پول فرق. اگه براتون نقشه نکشید، اگه نفت خودشو دید بعد همه چی دیگه. این کاسه سب به ترسی تکیاب نکو شنیدی به گل سر شیر. من عصبانیم اینکه بهتون میگفتم ورقام چیه، نه اینکه نگفتم به هر چی هستم خواستی، نه اینکه انو محال بریم من حال میرم، اینکه انو امیدوارم به دل اونا که دل کوچیک دارن، به اونا که محبتشونو میشمارن. من بی حساب کتاب به همشون عشق دارم. بهم بگو حکمش چی اون یه نفر که کش مینیم و به همه کش. بگو حکمش چی اون که درد و دل با عشقاتی منو به همه گفت. مگه میشه دیگه، مگه میشه باز اون آدم همه چی شد. بعضی وقتا حس میکنم خیلی ساکت و بی ارزه، وقتی که اطرافیانم ازم حالتو میپرسن. نوشخند این آدم ها خیلی برام سینه سوزه، مجبورم بگم که حالش خوبه سلام میرسونه. نمیدونم که منم نمیدونم که کجایی الان، نمیدونم که منم الان از این جدایی فنا. میخوای بگم که اون که منو نخواست پس برم، من چه کردم که به خاطرش تقاس پس بدم. یه سنگ دل که به جز من به یاد همه از خود، حرف قلبمو گرفت به باد تمسخر. همش سیمای زیباتو در مقابل خودم میبینم و میخوام با نبودت مقابله کنم. آخرش با هزاران نایه و قسم هم نموندی، همش با خودم میگم ای کاش از اول نبودی. انتظار چه واژه سختی، اونم واسه یه دل باخته یه عاشق زخمی. چرا نمیمیری؟ میگن خوبا زود میرن، محبوب میشن یعنی بعدا دیر میرن. یا هم خوبا که منفور میشن، فکر میکنه محصول میدن. جنازه ها که میکنن یهو دیدی میان زیارت، چند مرد پرستیم تو که فکر میکنیم زنده ها مغرور میشن. همه خودخواهن ناراحته ای که دیدن محروم میشن. چرا نمیمیری؟ یه رو کینه ها جلوی مردم کوه میشن. فرهاد دیدن داشت شای کوه گور میکن، فرهاد کورکن. بالاخره یه تونل پیدا میشه همه توش میرن. خوشحال شدن تشت نور دیدن، خوشحال شدن تشت نور دیدن. ولی چراغ قطاری بود که داشت با سرعت تو بور میکرد. چرا نمیمیری؟ چرا من باید دیدم واسه که اینقدر کسافت تنگ بشه؟ من خواب ندارم از دستش. دیشب تا ساعت 2:30 بیدار بودم، تو خیابون دارم گریه میکنم. نمیدونم چرا، نمیدونم به پدر مادرم چه توضیح دارم بدم. تو خیابون دارم گریه میکنم، نمیدونم چرا. فرهاد دیدن داشت شای کوب گور میکن. فرهاد خسته شد از اینم کندم، من نمیتونم مثل تو یار بی‌معرفت شم. فرهاد کورکن. بهم بگو حکمش چی اون یه نفر که کش مینیم و به همه کش. بگو حکمش چی اون که درد و دل با عشقاتی منو به همه گفت. مگه میشه
دیگه مگه میشه باز اون آدم همیشه شد اختصاصی